گفتم ملکی یا بشری، گفت که هر دو. کان نمکی یا شکری، گفت که هر دو. گفتم به لطافت گلی ای سرو قباپوش، یا نیشکر اندر کمری، گفت که هر دو. گفتم به جبینی که بر آن روی توان دید، خود آیینه ای یا قمری، گفت که هر دو. گفتم که به یک عشوه ربایی ز سرم عقل یا جان من از تن ببری، گفت که هر دو. گفتم دل مایی که ندانیم کجایی، یا دیده اهل نظری، گفت که هر دو. گفتم ز کمالی تو چنین بی خبر و بس، یا خود ز جهان بی خبری، گفت که هر دو.